درود بر شما. محمد شفیع هستم از مجموعه پی ال سی وان با ادامه آموزش پی ال سی دلتا در نرم افزار دبلیو پی ال سافت در خدمت شما هستیم. خب در اینجا میخوایم برنامه یکی پس از دیگری رو با هم دیگه بنویسیم. بلافاصله من شروع میکنم به نوشتن برنامه. لود کن ایکس صفر، یه دونه شستی داریم، شستی اول که حالا اینجا اسمشو گذاشته لفت. خب برای اینکه من سه تا ورودی دارم، میخوام x0، x1 و x2 رو اینجا بیام به ترتیب y0، y1 و y2 رو میخوام فعال بکنم، ولی اینا باید پشت سر هم باید این اتفاق بیفته، برای همین میخوام براشون اس بذارم. خب الان اینجا آخرین اسمی که برای x0 و x1 گذاشتیم left و right هستش. خب میام چیکار میکنم؟ میام البته سه تا اگر بخوایم در نظر بگیریم نیاز به چیز داریم، یک ورودی چهارم هم داریم که این ورودی چهارم باید کار استوپ رو انجام بده. من روی پی ال سی خودم که اینجا بهتون نشون میدم، این پی ال سی دلتا سه تا ورودی بیشتر ندارم، میشه ورودی اول، دوم، سوم. برای چهارمی میام چیکار میکنم؟ میام که استوپ من میخواد باشه کلید شماره 4 رو هم میخوام وصل بکنم. خب این سیم شماره 4 رو میگیرم، اینجا کلید شماره 4 هست، وصل میکنم اینجا. اگر ببینید سه تا سیم وصل بود، من 4 رو میرم وصل میکنم. قرار شد سه تا یکی پس از دیگری باشه و سیم 4 رو هم قراره که استوپ رو داشته باشه. خب من این سیم چهارم هم وصل میکنم، پس الان چهار تا کلید من در این برنامه میخواد استفاده بشه. خب میام چیکار میکنم؟ میگم برای اینکه ورودی ها رو مشخص بکنم، میتونیم به جای اینکه تک تک این کار رو انجام بدیم، بیاین قسمت قسمت view device comment list، این قسمت رو در نظر بگیرین. اینجا ببینید x و y و m و s و t counter D, P و I و همه موارد اینجا اومده لیست شده. شما میتونید همینجا بیاین و همه رو یه مرتبه براتون برای خودتون در نظر بگیرید. مثلا می‌نویسم استارت 1، درسته که این اولین ورودی من قراره که به اصطلاح استارت بخوره. مثلا می‌نویسم استارت 2، ایکس 2 رو می‌نویسم استارت 3 و x3 هم که الان اضافه کردم می نویسم استوب. توی خروجی هم می نویسم، اولی رو می نویسم اوت 1، درسته، دومی رو می نویسم اوت 2 و وای 2 رو هم می نویسم اوت 3، درسته تا اینجا. خب این تغییرات رو میام سیو می کنم. برای اینکه از صفحه مربوط به device comment list بیاین صفحه برنامه‌نویسی، میتونین گزینه دوم رو بزنین، ladder diagram mode، اینو بزنم این صفحه برنامه‌نویسی برای من ایجاد میشه. ببین الان استارت 1 هست، میگم x 0 رو که زدم set کنه y 0 رو، درسته که اوت 1 هست. همین کار رو برای دو تای دیگه هم انجام میدیم. میتونیم این خط رو بیایم به صورت کامل control c میزنم، یعنی کپی میکنم، control v، control v، درسته. اگرم خواستین کامنت ها رو ببینی، شو کامنت رو بزنم اینجا میاد و برای من نشون میده x0 x1، به اصطلاح هنوز اینا تغییر ندادیم. لود کن x3 که همون استوپ ما هست، rst میکنه چی رو؟ y0، درسته، y0 rst کن y1 و گزینه آخرم آرستی کن وای 2، درسته؟ حالا میام این ورودی ها رو درست میکنیم. خب این x 0، این x 1، درسته؟ x 1 و اینم x 2. ببین استارت 1، استارت 2، استارت 3، اینم استوب، اوت 1، اینم میشه وای 1 و اینم وای 2. میشه ست کن وای سف، وای یک، وای دو. خب این برنامه اینجوری به ظاهر درسته. خب ببینید الان من اینو
میبرم روی حالت آنلاین، برنامه رو دانلود میکنم. خب برق پی ال سی وصل نیست، الان برقش وصل شد، باید بره روی دانلود. خب اینجا دانلود انجام میشه. خب من ایکس صفر رو میزنم، خب وای صفر فعال، ایکس یک یکی پس از دیگریه دیگه، و ایکس سر هم که میزنم همه غیر فعال میشه. اینجا برنامه الان اینجوری درسته. ببینید یه بار دیگه، ایکس صفر، ایکس یک و ایکس دو، استوپ هم که بزنم همه رو غیر فعال کنه. سوالی که پیش میاد اینه که الان مثلا من ایکس صفر رو بزنم بعد ایکس دو رو بزنم، ایکس دو فعال میشه. نباید اینطور باشه، باید وقتی که وای صفر فعال میشه بعدش حتما وای یک فعال بشه، وای دو نمیتونه فعال بشه. یا همون اول اگر من وای دو رو هم بزنم اینجا فعال میشه. این اشتباهه. پس میام چیکار میکنم؟ اولی که خب شرط نداره، برای دومی میگم LD لود کن وای صفر رو. درسته؟ LD یعنی لود کن وای صفر. وای صفر اگر فعال بود شما میتونی فعال بشی. برای بعدی هم میگم LD لود کن وای یک رو. وای یک اگر فعال بود شما میتونی فعال بشی. دوباره سیف، کامپایل و دانلود. ببینیم چه تغییر روی برنامه اتفاق افتاد. خب من اینجا میام اول ایکس یک رو فعال میکنم. ببینید چون وای سه فعال نشده، وای یک هم فعال نمیشه. ایکس دو رو فعال میکنم. ببینید چون وای دو مثلا وای یک فعال نشده، دو هم فعال نمیشه. میگه اول تنها خطی که شرطی نداره خط اوله. میگه ایکس صفر رو اگر بزنی من وای صفر رو برات فعال میکنم. حالا سوالی که پیش میاد اینجا این هستش که خط دوم الان شرطش آماده، من ایکس یک رو فعال بکنم وای یک رو فعال میکنه. حالا سوالی که پیش میاد این هستش که اگر ایکس دو رو فعال بکنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید باز هم ما خروجی نداریم. چرا؟ چون هنوز وای یک فعال نشده که بخواد شرط خط سوم برقرار بشه. پس حتما باید ایکس یک فعال بشه که وای یک هم فعال بشه. حالا شرط خط سوم برقراره، کافیه که منتظره که ایکس دو فعال بشه تا وای دو رو فعال بکنه. هر موقع هم که ایکس سه رو بزنم، اینجا چون اومدیم خروجی ها رو ریست کردیم، ببینید من اینجا شو کامنت رو حذف میکنم. ببینید اینجا ایکس سه رو که زدیم، وای صفر، وای یک و وای دو رو اومدیم ریست کردیم. توی برنامه اگر یه تعداد خروجی به صورت بی تی، حالا یا وای یا ام مثلا داشتین و پشت سر هم بود و خواستین اونا رو ریست بکنین، اگر تعدادشون از دوتا بیشتر بود میتونین به جای دستور ریست از دستور آر ریست ببخشید زد ریست میتونین استفاده کنین. من این دوتا این خط رو در نظر بگیرین. اینجا میام به جای ریست وای صفر، ریست وای یک و ریست وای دو، میگم زد RST وای صفر تا آدرس آخر. حالا میتونیم وای دو باشه، وای صفر، یا حالا هر آخرش باشه، میگم وای دو. اوکی از من قبول کرد. پس میاد زد RST میکنه وای صفر تا وای دو. اگر قراره تا وای 6 یا وای 5 مثلا غیر فعال باشه، اینجا به جای وای دو میتونیم بذاریم 5. دقت داشته باشین که از وای صفر تا وای 5، 0 1 2 3 4 و 5 همه رو میاد ریسیت میکنه. اگر این با این دستور اگر این وسط یه خروجی یا یه مموری قرار باشه که ریسیت نشه، از این دستور نمیتونین استفاده کنین، چون این همه رو توی اون بازه میاد ریسیت میکنه. چون وای 0 تا وای 2 رو اینجا توی خط اول اومدیم ریسیت کردیم، دیگه به این دوتا خط نیازی نداریم. این خطی هم که اینجوری اومده پایین رو میتونیم اینجا کلیک بکنیم، با این گزینه دلیت ویرچوال لاین میتونیم اونم غیر فعال بکنیم. الان برنامه‌مون کامل شد. من سیو میکنم، کامپایل، دانلود و یه بار دیگه این برنامه رو اجرا میکنیم ببینیم که به چه صورت کار میکنه. خب ببینید ایکس 1 و ایکس 2 همچنان کار نمیکنه. ایکس 0 رو میزنم وای 0 فعال میشه. اینجا بازم ایکس 2 کار نمیکنه. ایکس 1 رو باید فعال کنم که وای 1 رو فعال بکنه. ایکس 2 هم که وای 2، ایکس سر هم که بزنید زد آر اس تی هستش دیگه، از وای صفر تا وای دو همه رو ریسیت میکنه. این هم برنامه یکی پس از دیگری با سه تا ورودی و سه تا خروجی که خدمتون ارائه شد. پیروز باشید.